سیگار تلخ شده فقط یار ما، یک تا سیگریت شده مرو همیتا. چند دقیقی باشیده حال خود، دنیا ده هفت رسید کده بس مار کد. روزا تر شدن توی آدم سابق، فریاد بزن کده بپر و باده. چشم باز کو دیگه نیست جای ترس، فریاد بزن بیا در بگو نترس. بگو چرا یک عمر بودیم آواره و کدام جور یکی اصلی مزاره. دست ما نیست ای خلقت خدا، هر شب چشما پر خون نیست به دعا. که چرا نیست دیگه جایی بر ما، بین خودی آشنا و بگانه ها ما را تحقیر میکنن با یک نگاه. 19 ساله فکر مرگ ده سر، 19 ساله دارم فکر مرگ ده سر. ده تمام عمر چی دیدم رنج پدر کی مسوخ مثل یک شم قریبانه. حس حال مرا تو ده دل دایی نه سکوت بشکن اصح دل فریاد. 30 سال آوارگی را بیاد دیاد، سیکو چی بودیم چی شدیم آخه دل خوش به چی. بچم زندگی یعنی آوارگی. هر لحظه از زندگی روز و شب آوارگی. از آه نسل من تر شد چشم آسمان. این دفعه کدام شطور خواست پشت در، ما که از زمین و زمان خوردیم پشت هم. دخون تشنهی یا میخوای از پول بشنوی، یا که گپای دل من نشنیده بشکنی. دیگه توانی نیست برای فریاد زدن تا بکی آوارگی. هر روز در یاد وطن که چرا ما بین خود ماها درگیریم. سر مذهب دادیم طرفات سنگینی، عاقبت مهاجرت یعنی از وطن فراری. تحمل حقارت و تکیه به هر خاکی، آلی بخ سر پای فریاد بزن. دنام وعده های دروغی یاد بتن. انتحار اشتوک بله گفت و گفت گوش داد، نتیجهش مثل قدیم کشت و کشتار. چشمای باز کن خود کر نگیر، فریاد بزن تا زیر زور گر نشی. با یاد وطن چه خاطراتی زنده میشه، چشمان گریان از طرفات چند ساله. یا اتحاد که بین ما شعاری بشنست، ببین کدی شرایط بازم بگی خیر پیش. بردن رشوت چی میشه آینده کشور، بیدانی رقمی نسیم بازینده بیشتر. بگو چرا بگانم باید باشه حاکم، فریاد بزن کل ما از یک خاکم. یک گوشه بیشه پیش خود فکر کو، جنگ یا صلح کدام از ذکر تو. حرفایم گنگ نیست حقیقتیست که آزرده، در دوده زندگی نایی برم نمانده. هر لحظه از زندگی روز و شب آوارگی. از آه نسل من تر شد چشم آسمان.